دوستان عزیزم سلام، به کانال فارسی مدیا خوش اومدید. در این ویدیو قصد داریم که حسابی از مغزتون کار بکشیم. با ما همراه باشید. 21 معمای سرگرم کننده که حسابی از مغزتان کار میکشند. از نظر علمی ثابت شده گرچه مغز واقعا یک ماهیچه نیست، اما برای سالم ماندن نیاز به ورزش دارد. حل معما روش سرگرم کننده است تا مغز خود را حسابی ورزش دهید و متفاوت و از زاویه دید دیگری فکر کنید. در ادامه چند معمای جالب برای شما آماده کرده ایم که با آنها می توانید هم مغزتان را ورزش دهید و هم لحظات سرگرم کننده ای را با فارسی مدیا تجربه کنید. جواب معماها هم در انتهای این ویدیو آماده است. بریم سراغ معمای شماره 1. 4 گلابی در این سبد وجود دارد و 4 نفر هم در اتاق حضور دارند. هر کدام از آنها یکی از گلابی ها را بر می دارد، اما در انتها یک گلابی در سبد باقی می ماند. چطور چنین چیزی ممکن است؟ به تصویر توجه کنید و سوال ما رو دوباره برای خودتون تکرار کنید. بریم سراغ معمای شماره 2. چند مربع در تصویر زیر وجود دارد؟ بریم سراغ معمای شماره 3. این سیب درسته را چطور درون یک بطری گردن باریک قرار دادند بدون اینکه بطری را شکسته یا سیب را برش داده باشند؟ بریم سراغ معمای شماره 4. کدام جعبه از بقیه سنگین تر است؟ بریم سراغ معمای شماره 5. مردی به زندان افتاده، اما 3 راه وجود دارد که از طریق آنها می تواند از زندان فرار کند. در یکی از این مسیرهای خروجی چند سگ وحشی انتظارش را می کشند. در مسیر دوم یک بمب تایمری وجود دارد که فعال شده و در عرض 5 دقیقه منفجر می شود. در مسیر سوم هم یک نگهبان مسلح وجود دارد. زندانی کدام راه را باید انتخاب کند؟ بریم سراغ معمای شماره 6. زنی از یک هواپیما بدون چتر نجات بیرون می پرد، اما زنده می ماند. چطور چنین چیزی ممکن است؟ بریم سراغ معمای شماره 7. در تصویر یک مستطیل و یک مربع را طوری رسم کنید که سنجاب ها از بلوط ها جدا نشوند. معمای شماره 8. شخصی در طبقه 4 یک ساختمان زندگی می کند. هر زمان که بخواهد پایین برود در طبقه اول از آسانسور پیاده می شود، اما هر زمان که بخواهد بالا به طبقه 14 برود فقط تا طبقه 10 از آسانسور استفاده می کند و 4 طبقه بعد را از راه پله بالا می رود. با این حال هر زمان که کسی دیگری هم در آسانسور یا هوا بارانی باشد با آسانسور مستقیما به طبقه 14 می رود. چه توضیحی برای رفتارهای عجیب این شخص وجود دارد؟ معمای شماره 9. مرد ناشنوایی به یک فروشگاه می رود تا دست گلی که از قبل برای همسر عزیزش سفارش داده بود بگیرد. او چطور به فروشنده بفهماند که برای گرفتن دست گلی آمده که قبلا سفارش داده بود؟ معمای شماره 10. یک باستانشناس سکه پیدا می کند که روی آن تاریخ 10 سال قبل از میلاد مسیح ضرب شده، اما باستانشناس می گوید این سکه تقلبی است. چرا؟ معمای شماره 11. بعد از 2 سال سن این سگ 2 برابر بزرگتر از سن 5 سال پیشش خواهد شد. این سگ حالا چند ساله است؟ معمای شماره 12. چه زمانی است که با دیدن رنگ قرمز به حرکت ادامه می دهیم، اما با دیدن رنگ سبز توقف می کنیم؟ معمای شماره 13. پدر پسر دکتر نیست. چطور چنین چیزی ممکن است؟ معمای شماره 14. هر فرد عادی چند تولد دارد؟ معمای شماره 15. پزشک 4 عدد قرص به شما می دهد و می گوید که هر نیم ساعت یکی از آنها را بخورید. از زمان خوردن اولین قرص تا زمان خوردن آخرین آنها چند دقیقه طول می کشد؟ معمای شماره 16. سن میا 3 برابر بزرگتر از سن آنا است. 3 سال قبل آنا 1 سال کوچکتر از حالای ایمیلیا بود.
سن اولیویا 2 برابر بیشتر از سن آناست. دخترها را به ترتیب سن مرتب کنید. معمای شماره 17. مردی مطمئن است که همسرش به او خیانت میکند. او به همسرش میگوید که به یک سفر کاری میرود، اما 1 ساعت بعد به خانه برمیگردد. زن در خانه نیست، اما مرد اسم و آدرس معشوقش را پیدا میکند. چطور این کار را انجام داد؟ معمای شماره 18. در این تصویر چند مثلث وجود دارد؟ معمای شماره 19. مردی در حال عبور از یک مکان ناشناخته است که به یک تقاطع میرسد، اما تابلوی راهنما روی زمین افتاده. مرد چطور میتواند مسیر درست را پیدا کند؟ معمای شماره 20. آن چیزی که به ما تعلق دارد ولی بیشتر دیگران از آن استفاده میکنند. و در آخر معمای شماره 21. 2 نگهبان به 2 جهت مختلف نگاه میکنند. یکی مراقب است که کسی از سمت غرب نیاید و یکی هم به سمت شرق نگاه میکند. بعد از مدتی یکی از نگهبانها از دیگری میپرسد که به چه میخندد. او از کجا متوجه خندیدن همکارش شده است. حالا بریم سراغ جواب این معماها. امیدوارم که به این 21 معما به خوبی جواب داده باشید و از هوش بالایی برخوردار باشید. جواب معمای شماره 1. نفر آخر گلابی آخر را همراه با سبد برداشته. حالا جواب معمای شماره 2. 11 مربع. همانطور که در تصویر مشاهده می کنید می تونید این 11 مربع رو هم ببینید. امیدوارم جواب این سوالتون هم درست باشه. جواب معمای شماره 3. سیب درون بطری رشد کرده. مدت ها قبل از اینکه سیب برسد، شاخه درخت را درون بطری قرار دادند. جواب معمای شماره 4. سوال این بود که کدام جعبه از بقیه سنگین تر است؟ جواب جعبه صورتی رنگ. امیدوارم این جوابتون هم درست بوده باشه. بریم سراغ جواب معمای شماره 5. این زندانی میتواند از مسیری که بمب در آن کار گذاشته فرار کند. بمب 5 دقیقه دیگر منفجر خواهد شد و بعد از آن او میتواند از مسیر فرار کند. بریم سراغ جواب معمای شماره 6. این زن چگونه بدون چتر نجات از هواپیما بیرون میپرد اما زنده میماند؟ خب جوابش مشخصه. هواپیما در حال پرواز نبوده و روی زمین قرار داشته. معمای شماره 7. چطوری میتونیم یک مستطیل و یک مربع رو طوری ترسیم کنیم که سنجاب ها از بلوط ها جدا نشن؟ همانطور که در تصویر میبینید به این صورت میتونیم این کار رو انجام بدیم. معمای شماره 8. جواب این سوال هم بسیار ساده است. این شخص یک کودک است، به همین خاطر دستش به دکمه طبقه 14 آسانسور نمیرسد. جواب معمای شماره 9. این فرد ناشنوا چگونه میتواند به فروشنده بفهماند که برای گرفتن دست گل آماده‌ای که قبلا سفارش داده بوده آمده است؟ این مرد فقط ناشنواست، نه لال، بنابراین میتواند خواسته اش را به زبان بیاورد. معمای شماره 10 و جواب اون. این باستانشناس میگوید این سکه تقلبی است که روی آن تاریخ 10 سال قبل از میلاد مسیح ضرب شده. بعد از میلاد مسیح بود که دوره قبل از آن را پیش از میلاد مسیح نامگذاری کردند. بریم سراغ معمای شماره 11. بعد از 2 سال سن این سگ 2 برابر بزرگتر از سن 5 سال پیشش خواهد شد. حالا این سگ چند سال دارد؟ مشخصه 12 سال. بریم سراغ معمای شماره 12. چه زمانی است که با دیدن رنگ قرمز به حرکت ادامه می دهیم اما با دیدن رنگ سبز متوقف می شویم؟ جواب این معما بسیار آسونه. وقتی هندوانه می‌خوریم. جواب معمای شماره 13. پدر پسر دکتر دکتر نیست. چطور چنین چیزی ممکن است؟ جواب اینجاست. این مادر پسر است که یک دکتر است، نه پدر پسر. معمای شماره 14. هر فرد عادی چند تولد دارد؟ بریم سراغ جواب این معما. 1، یعنی همان روزی که برای اولین بار متولد می شویم. بریم سراغ جواب معمای شماره 15. این معما در رابطه با قرص بود. پزشک 4 عدد قرص به شما می دهد و می گوید که هر نیم ساعت یکی از آنها را بخورید. از زمان خوردن اولین قرص تا زمان خوردن آخرین آنها
چند دقیقه طول میکشد؟ مشخصه 90 دقیقه. بریم سراغ جواب معمای شماره 16. سن میا 3 برابر بزرگتر از سن آنا است. 3 سال قبل آنا 1 سال کوچکتر از حالای ایمیلیا بود. سن اولیویا 2 برابر بیشتر از سن آنا است. حالا باید دخترها را به ترتیب سن مشخص کنیم. جواب این سوال به این ترتیبه: نفر اول میا، نفر دوم اولیویا، نفر سوم آنا و نفر چهارم امیلیا. بریم سراغ جواب معمای شماره 17. هم. مردی مطمئن است که همسرش به او خیانت میکند. او به همسرش میگوید که به یک سفر کاری میرود، اما یک ساعت بعد به خانه برمیگردد. زن در خانه نیست، اما مرد اسم و آدرس معشوقش را پیدا میکند. چطور این کار را انجام داد؟ به آخرین شماره ای که به تلفن خانهشان تماس گرفت زنگ میزند و به آن مرد میگوید که در یک قرعه کشی برنده شده، که برای دریافت جایزه باید اسم و آدرسش را بگوید. بریم سراغ معمای شماره 18. هم. در این تصویر چند مثلث وجود دارد؟ بله، 5 مثلث. همانطور که در تصویر میبینید فقط 5 مثلث وجود دارد. حالا بریم سراغ معمای شماره 19. هم. مردی در حال عبور از یک مکان ناشناخته است که به یک تقاطع میرسد، اما تابلوی راهنما روی زمین افتاده. مرد چطور میتواند مسیر درست را پیدا کند؟ اگر مرد اسم شهری که ترک کرده را بداند، میتواند تابلوی راهنما را درست جایگذاری کند. بریم سراغ معمای شماره 20. آن چیزی که به ما تعلق دارد ولی بیشتر دیگران از آن استفاده میکنند. بله، جواب این سوال چیزی نیست جز اسم ما. بریم سراغ معمای آخر و معمای شماره 21 و جواب اون. دو نگهبان به دو جهت مختلف نگاه میکنند. یکی مراقب است که کسی از غرب نیاید و یکی هم به سمت شرق نگاه میکند. بعد از مدتی یکی از نگهبانها از دیگری میپرسد که به چه میخندند. او از کجا متوجه خندیدن همکارش شده است؟ جواب معمای شماره 21 این است که این دو نگهبان علارغم اینکه به جهتهای مختلفی نگاه میکنند، اما دوشادوش هم نایستادند، بلکه صورتشان روبروی هم دیگر است. خیلی ممنونم که همراه فارسی مدیا بودید. لطفاً نظراتتون رو در رابطه با این ویدیو در کامنت با ما به اشتراک بذارید تا اگه مورد پسندتون واقع شده از این پس از این ویدیوها بیشتر در اختیار شما عزیزان قرار بدیم. شب و روزتون خوش.